عارف قرن هشتم بوده، بیاد اینجا رو به عنوان یک خانگاه برای عبادت خودش میسازه. ولی بعد اینکه از نوادگان ایشون به حکومت میرسند و بعد از خودش میارن در کنار مقبره شیستفی به خاک بسپرند، باعث میشه که سلاطین صفوی به این بنا اهمیت دو برابری بدن و بنا رو به این صورت گسترش بدن. اون مقبره روبرو که بزرگتر از همه مقابره مال خود شیستفی دین اردبیلیه، جلوش مال پسرشه و سوم مقبره مال نتیجه شیستفیه. بعد از اینکه شیخ صفی فوت میکنه و میارن در حیات خانگاه رو به خاک بسپرند، در زمان پسرش سید صدرالدین موسی گنبد علامه رو بر بالای مقبره رو به احترام پدرشون میسازن که نمایش از حیات مدنی معلومه. دور گنبد و بافتاشه های فیروزه‌ای الله الله بنا میکنن. سمت چپ در دومی مقبره شاه اسماعیل اوله که شاه اسماعیل نسل ششم شیخ صفیه. شاه اسماعیل اومده در سن 15 سالگی حکومت صفویه رو تأسیس میکنه. هنگامی که حکومت رو تأسیس میکنه یک نماد پنجه انگشت رو به عنوان نماد حکومتیش انتخاب میکنه که هم برگرفته از فرشن آل عبا بوده و همین که اصول پنجگانه دین رو قبول داشتن. بعد از فوتشون که میارن در کنار شیخ صفی به خاک بسپرن، اون پنجه انگشت رو به عنوان یاد بود روبروی مقبرشون حکاکی میشه. چون نمادینه و یاد بوده، بزرگتر از حد معمول حکاکی شده و جای شخص خاصی نیستش. سمت شب در اولی بود که دو تا اتاق تو در تو و 10 تا سنگ قبر داره، حرمخانه شیخه، یعنی زمان شیخ صفی اونجا خلوتگاه شیخ بوده، ولی بعد اینکه خانمش فوت میکنه و پسرش و دختر فوت میکنن، تبدیل به مقبره خانوادگی میکنن و بهش حرمخانه میگن. اما این تالار زیبایی که در تشریف داره یک بنای 500 ساله است. زمان شاه تماسب به مجموعه التحاق شده. شاه تماسب پسر شاه اسماعیل نسل هفتم شیخ صفیه. اون محفظه بالا که میبینی شبستانه مخصوص خانماز که راه ورودیش از اونجا که کفرت نادر آمودنه از اونجاست، ولی فعلا درش بسته است. اینجا جایی بوده که آقایون پای مراسم مذهبی رو انجام میدادن، خانوم هم از اون بالا از مراسم پای فز میبردن. همچنین این تالار یک فرشی داشته که طرح فرش به صورت مطلع رو سقفم ایجاد شده بوده. اون تا زمان قاجاری سقف ریزش میکنه، شاه قاجار فرش رو به یک کمپانی انگلیسی میفروشه برای تعمیر سقف که الان فرش در موزه ویکتور آلبرت لندن نگهداری میشه. میراث فرهنگی یه فرش دیگه از رو همون فرش بازبافت میکنه که اون فرش که کپی برداری شده بوده 10 سال در تالار چینه‌خانه زیر پا بوده، ولی برای اینکه تخریب نشه بردنش جنگستران، قرار اونجا رو موزه کنن و به نمایش بذارن. این فرش 60 متر مربع بوده، 29 رنگ گیاهی داشته، حجه‌های شهباسی همراه با ترجکاری در وسطش بوده که الان هم اصلش 500 سال قدمت داره در لندن نگهداری میشه. و اما آخرین تالار و زیباترین تالار این مجموعه همون تالار چینی خان است. بفرمایید اون تالار هم من بهتون توضیح بدم، خودتون کل مجموعه رو نگاه کنید. بله.